شرکت هستیم. قبل از اینکه ادامه بدیم من یه معرفی کوچیک بکنم که فقط در حد پسر الیور استون باقی نمونه. همونجوری که گفتین شان استون متولد 1984 نیویورک. ایشون از بچگی در فیلم‌های پدرشون حضور داشتن، فکر کنم از 2 سالگی 12 تا کار پدرش رو همکاری کرده باهاش که هیچ بازیگری اینقدر کار نکرده با آقای الیور استون که ایشون کار کردن. از چندین سال پیشم شروع کردم به فیلم‌های مستندسازی که یکی از مستنداشون راجع به فیلم الکساندر آقای الیور استونه. آخرین فیلمشون هم به اسم گریستون که یک حالت تیمارستان توری هست که به ژانر وحشت فیلم تعلق داره، راجع به اون تیمارستانی که از بیمارا به شکل عجیب غریبی نگهداری میکنن. خلاصه اینکه ایشون خودشون فیلمسازه و به شکل مستقل کار میکنه و فکر می‌کنیم از این نظر میتونیم سوال خوبی ازشون بپرسیم. سوال اولی که بپرسیم، ما میدونیم که به خاطر یک بحثی به اسم هالیوودیسم ایشون اومدن ایران. نظرشون راجع به این جلسات چی بوده؟ چی بهشون گفتن؟ چی خودشون تحلیل میکنن؟ You are here because of invitation from Hollywoodism, and what do you think about this idea? Yes, I was invited by the conference on Hollywoodism, and but that's not the only reason I'm here, because again I am intending to make some films in Iran. So درسته من که دعوت شدم از جهت این بحث هالیوودیسم، ولی تنها دلیلی است که اینجا آمدم برای ساختن فیلمم آمدم. But it's a happy coincidence because I think, you know, also it's a very important time in world history to be in this country. این موقع مناسبی شد در تاریخ دنیا که آدم به ایران بیاد. There's a lot of warmongering and hatred being spouted in America, demonizing Iran. این ستیزجویی آمریکا بر علیه ایران که سعی میکنه ایران رو یک کشور بد یا متخاصم جلوه بده. And so towards that end, I wanted to come here to show solidarity for the country and the people. من به عنوان سالیداریتی یا سمپاتی با مردم ایران به ایران آمدم. خب توی این بحث هالیوودیسم از پدرشون به عنوان یک کارگردان ضد هالیوود در واقع داره تقدیم میشه، یاد میشه. نظر خودشون چیه؟ چقدر پدر خودشون رو ضد هالیوود یا همچین چیزی میدونن؟ ضد جریان اصلی. ضد جریان اصلی. Your father is known as anti-Hollywood. How do you assess that? I don't know how you can say he's anti-Hollywood because he's worked in Hollywood for over 30 years. میگه من نمیتونم بگم که ضد هالیوودشون 30 ساله که در هالیوود داره کار میکنه. I think the term Hollywoodism is a unique term. No one says it in America. I never heard it before. این جمله هالیوودیسم یه جمله تکیه. ما هیچ کس تا حالا تو آمریکا از این نشنیده، همچین لغتی رو استفاده نکرده. But as I understand it, it means almost like Hollywood cliches. And so when you think of American movies, you think of maybe, you know, beautiful stars, having a happy ending, and basically defeating the enemy and walking away with the love, with the girl, the girl they desire. این فکر کنم حالت تعریف کلیشه‌ای داره از هالیوود و اینکه در فیلم‌های هالیوود می‌بینه که پسر و دختری شادمانه و خوشحال دست هم می‌گیرن و پایان خوش. And so towards that end, my father never made Hollywoodistic movies. He's always been much more of an independent thinker. در این رابطه پدر من از این اگه بخوایم این شکلی ببینیم هیچ وقت جزء هالیوود نبوده یا هالیوود، بلکه یک تهیه کننده یا کارگردان مستقل بوده. And I think, you know, someone, Val Kilmer once said to me that he thinks one of my father's best innovations was to be able to take independent movies and make them inside the Hollywood studio structure and get distribution that way. Val Kilmer میگه یه بار به من گفت که یکی از چیزهای پدرت اینه که فیلم‌های مستقل برد و هالیوودی اینا رو ساخت. مستقل به چه معنی؟ مستقل اونجا چه معنایی میده؟ What's the meaning of independent in your dictionary? Independent means basically you're getting your financing outside of the studio system, and the studios basically there's like less than 10 major studios with distribution to theaters, to major theater distribution. تقریبا موقعی که راجع به مستقل استقلال حرف میزنی کمتر از 10 تا استودیو هستن، استودیوی بزرگ که در رابطه با شرکت‌های پخش، یعنی شرکت‌هایی که قدرت دارن کار میکنن و فایننس ها از اون قسمت هست. And now because
filmmaking can be much cheaper because of digital cameras and the way that they're being made. It's easier to make independent films, but it's still difficult to get theatrical distribution without studios. هرچند که الان ساختن فیلم ارزون شده چون فیلم‌های دوربین‌های دیجیتال آمده و شرایط خیلی ساده‌تره، ولی باز ساختن فیلم احتیاج به پخش داره. قدرت بس سر پخش فیلم خواهد. And actually I have a company in America which I'm a co-founder, online internet company called Film Funds. And the idea for Film Funds is that a filmmaker takes his movie, puts it there, and tries to get fans, the audience, to respond and demand the movie. من میشه گفت که شریک هستم در یه شرکتی که یه کار متفاوتی داره انجام میده. از روی اینترنت فیلم ها ارائه میشه و از طریقی که مردم چقدر با این خلاصه فیلم یا اینکه داستان فیلم میتونن ارتباط برقرار کنن و ساپورتش بکنن، سعی میکنن که فیلم‌های مستقل رو پخش بکنن. یعنی فیلمسازان مستقل خارج از اون 10 پخش گنده کار میکنن، بخش میکنن خارج از اون 10 پخش. So the independent filmmakers are outside that 10 large studios. Yeah, and I think more filmmakers are outside of the studios than the few who are inside. But that's also where the great innovation and most of the great film comes from, actually, are the independent thinkers. تمام میشه گفت که خب اون یه سری انگشت شمار اون کمپانیایی که استودیویی که در واقع رابطه مستقیم دارن با قسمت‌های پخش. در نهایت اینه که فیلم سازهای مستقل خیلی بیشترن که خارج از اون کاتگوری قرار دارن. سوای بحث اقتصادی سینمای مستقل آمریکا، چقدر از نظر مضمونی و ساختاری سینمای مستقل و متفاوت از مینستریم میدونن؟ So except this how when financial. Except the financial side of things, how would you assess independent films from content point of view and structures to the You know, the beauty of independent film is that you have everything from Paranormal Activity, which is a $20,000 home movie, to very good dramas that maybe, you know, no one ever sees. They never get distribution, you know, through the mainstream. خب زیبایی کار مستقل علاوه بر اینکه خب میتونی با یک دوربین $20,000 فیلم برداری بکنی، میتونی کارهای خیلی زیبایی انجام بده که حتی بعضی وقتا ممکنه اینا دیده نشن. از یک فیلم ساده مثل Paranormal Activity تا دراماهای سنگین. I mean, the good thing I think about the world now is between internet, home video, there's many ways for people to see a movie. It doesn't only have to be in the movie theater. اتفاقی که الان افتاده به غیر از سینما، اینترنت و کیبل‌های مختلفه که میشه این فیلم‌ها رو برای، یعنی راه‌های بیشتری هست الان که بتونی فیلم بسازی و نشونش بدی. کسانی که بخوان با استودیو کار کنن باید تابع یک مقرراتی باشن که اون استودیو و دستوراتی که اون استودیو دارن، یعنی شیوه خاصی در اون استودیو کار کردن. People who want to work with those studios, obviously they have to do some compromise with those studios, right? They have their own ways and structure. Yes, the studio system is not easy. It's largely guided by advertising now, the advertising men who are looking always at what they're selling. Basically, they're selling an idea, they're selling a lifestyle or products. استودیوها به هر حال بیشتر روی جنبه‌های تبلیغاتی که یعنی که چطوری بتونن اون ایده رو بفروشن دارن کار میکنن. And because the studios are afraid of making risks, like a bank basically, they usually want to invest in something like a remake or some kind of book that has a big audience, like Harry Potter or Twilight. اینا چون برای از نظر فاینانشال مثل بانک‌ها میمونن، نمیخوان که ضرر بدن، سعی میکنن فیلمایی بسازن که حتما برنده است. مثلا یک کتابی که خیلی پرفروشه اونو میکنن فیلم، یا ریمیک، یا فیلم مثلا میره فیلم مثلا فراری رو بازسازی میکنه. چقدر سیاست تو این استودیو تاثیر داره؟ چقدر تابع سیاست؟ How much politics involved in those studios? Main politics. I think it depends on what you mean by politics, because most of them you would say are liberal, and yet at the end of the day, they're very conscious about. Mostly, it's an American point of view. It's designed for middle America, middle of the road. They don't want to be too radical, left or right. هرچند که اکثر اینا لیبرال هستن، ولی سعی میکنن که برای اون
طبقه وسط یا اون متوسط بسازن، جایی که امنیت داره، یعنی از نظری که فیلمت تقدیم میشه و ساخته میشه و فروش میشه. I mean, there's a reason you don't see many films like JFK, for example, but that was done, 20 years ago now. بهرام هیدری فیلم‌های مثل JFK کم می‌بینی، اونم حدود 20 سال پیش انجام شده بود. JFK در ایران دوبله شده و در همین تلویزیون سیمای خودمون پخش شده. JFK was dubbed in Iran and was broadcasted from this particular network. و فیلم محبوب من و ایشون هم هست. And these guys love the movie. And I hope that my film can be played here too. Greystone, when Greystone comes out. فیلمای منم اینجا پخش بشه و مورد استفاده. آخرین فیلم خودشون چیه؟ The last film you made? It's called Greystone. فیلم گریستونه. نمایش عمومی داشته در خارج از در کشور خودشون؟ Is it been distributed yet? It's coming out in the United States later this year and it's sold in the Middle East, but I'm not sure about Iran. آخر سال تو آمریکا داره میاد بیرون و بعضی از کشورهای خاورمیانه خریدن اینو، ولی در مورد ایران من هنوز مطمئن نیستم که آیا میخرن. ان که بخرن. این توضیح من بدم که ایشون توی فیلم قاتلین بی‌الفطره نقش پسر بچه کوین رو بازی کردن. چه خاطری دارین از بازی بپرسیم چه خاطری دارین از بازی در قاتلین بی‌الفطره در نقش پسر کوچک؟ So do you have any memories from that film when you acted as Kevin? In Natural Born Killers? Yeah. Natural Born I'm surprised that they play this movie in Iran. No, they haven't yet. They haven't yet. I was surprised that Iranian film دیدن. I mean, not TV. Home videos. Home videos, yeah. We had it on home videos, yeah. Yeah. No, I mean, I was acting in my father's film since I was a boy. من از بچگی در فیلم‌های پدرم بازی می‌کردم. It's a very magical experience. When you're young, you don't realize how much work is involved till you actually do it. یه تجربه گرانبهاییه که وقتی بچه‌ای نمی‌فهمی چه ارزشی داره. خب دوستان راجع به ایران فیلم بسازن، اصلا سینما ایرانی میشناسن، چقدر میشناسن؟ و اگر اومدن ایران دوست دارن دلیل اومدنش ایران که گفتن، ولی دوستان در ایران فیلم بسازن. You obviously do you like to make films in Iran, right? And that's why you're here. Well, I don't know how easy it's going to be yet. We'll find out what kind of system it is. It's a different میگه برام سیستم ایران نمیدونم و با اون مشکلاتی که ممکنه مواجه بشیم روبرو نشدیم. الان داستان مشخصی دارن به عنوان استوری برای فیلم تو ایران؟ Is there a particular subject or movie that we are working on in Iran? Well, the one project is about Rumi, the poet. یک پروژه داستان فیلم مولانا جلال‌الدین رومیه. Another project that's a fascinating subject to me are jinn. و دوست داره که در رابطه با جن یه فیلم بسازه. Because when I was making a horror movie? Well, I don't know if it has to be a horror movie. It can also be a morality story. Like حتما فیلم ترسناک نخواهد بود، ممکنه داستان اخلاقی باشه. درسته. The reason I like jinn is because my film Greystone is about demons, basically shadows. به دلیل اینکه من راجع به جن میخوام یا علاقه دارم بسازم، این فیلم قبلی من راجع به پری دیماناست و شیطان. And so the first time I heard of jinn was 2 years ago when we were making the film. اولین باری که من راجع به جن یا اسم جن یه چیزی که اونجا نیست شنیدم 2 سال پیش بود. Because we were looking for money for the financing of the film. ما دنبال پول میگشتیم که فیلمو بسازیم. And my friend went to a wealthy Persian guy and asked if he could دوست من رفت پیش ایرانی پولدار گفت که میشه توی فیلم سرمایه‌گذاری کنی. And the guy said, I like the story, it's scary, but I'm afraid if I invest, the jinn will haunt my family. میگه که من دوست دارم داستان خوب، ولی اگر من توی فیلم سرمایه‌گذاری کنم جنا میان دنبال خانواده‌ام. میترسه جنا میان. And so I said, well, what are these jinn? I need to know. من سورپرایز میگم جن چیه به من بگو که منم بدونم. So now I'm on a hunt to understand what the jinn are. حالا من دنبال جنا میگردم و میبینم چی کنم. سینما ایران فیلم دیدن؟ You have seen some movies from Iranian production? Not really. I mean, I'm not an expert on Iranian cinema. That's not what brought me here in the first place. من تجربه نمیتونم بگم که در مورد سینما ایران چیزی میدونم. اون دلیل نیست که اینجا هستم. You can ask him about Iranian cinema. یا از این بپرس در مورد. ایشون همکارشون هم. من فقط یه چیز خدمتتون خب شما بگید اصلا شما موقع هیدری بگید برای چی اومدید اینجا قبل از اون من فقط بپرسم ایشان در رابطه با مبارزه با جن یه ذوالفقار مولایی رو if you can show your ذوالفقار because that's dealing with your sword. Oh, this one. دوستاش گفته بودن که دوستاش گفته بودن you can leave it there. Good, sort of Ali. مال حضرت علیه.
in my evil eye protection too. و یه چیز هم داره چشمه که چشمش نزنن کوچولو اونجاست. You're gonna fight them, really. از میشه خدمتون که من سالیانه که در اون قسمت‌ها هالیوود و لس آنجلس و کانادا کار کردم، کار تلویزیونی و سینما کردم و یه تجربه به هر حال اندوخته‌ای دارم. دوستای خوبی داریم اونجا که همه معروفن، اسکات فرانک، شان، خیلی دیگه که خیلی معروفن. ما صحبت کردیم که خب 1/4 جمعیت دنیا مسلمانن و همیشه این چیزای هالیوود دارن به خوردشون میدن. ما فکر کردیم خب یک هالیوود هست، یه بالیوود هست که اونا موفقن، در مقابل این یه سینمای سوم بسازیم که مال مسلمانا باشه. منظور من شکل مذهبی نیست، هست که اون روحانیت اسلامی رو بتونه انجام بده، بتونه فرهنگ کشور ما، مذهب کشور ما، فرهنگ کشورهای عربی و مذهب اسلام به طور کلی به غرب که نمیشناسه اینا رو معرفی بکنه. چون یه مشکلی که هست اونجا میدیا خب بعد از 11 سپتامبر یه تصویر متفاوتی داره از اسلام میده. به همین خاطر ما رفتیم پیش عمر امانت که یه فیلمساز آمریکایی بزرگ پاکستانی است و مسلمونه و ایشان فیلم‌های خیلی معروفی ساخته که علاوه بر اون ایشان یکی از صاحبان شرکت سامته که شرکت پخشه. مشکلی که مسلمان‌ها دارن اگه فیلمی ساخته بشه پخش نمیشه چون قدرت دست یه عده بخصوصه. این بود ما خدمت ایشان رفتیم و راضیش کردیم که یه همچی ساختاری ساخته بشه که توی فیلم ها فقط مسلمان ها یه سری تروریست نشون داده نشن، بلکه ما بیایم فیلم ها رو بسازیم با مشارکت، با احترام متقابل که هم بتونیم سینمای خودمون رو رشد بدیم و هم این که بتونیم این فیلم ها رو پخش کنیم. به همین خاطر داستان فیلم مولانا رو نوشتیم. خودتون نوشتیم؟ بله من نوشتم. 10 سال ایشون کارگردانی کنن داستان مولانا؟ بله. قرار شد که 7 سال 8 سال روش کار کردیم. 2 مشاور اسلام شناس داشتیم. با آقای چدیک صحبت شد، با آقای قمشه‌ای صحبت شد، مرتضی. اینجا هم با آقای دینانی صحبت کردیم. بله خلاصه یه پروسه‌ای رفت. فیلمایی که ما معرفی کردیم یکی عاشوراست، یکی داستان مولانا جلال‌الدین رومیه. این 2 داستان میتونه خیلی زیبا باشه. عاشورا رو میشه مثل فیلم قلب شجاع قلب ساخت با همکاری مثلا میل گیبسون. یه فیلم دنبال این هستین که بله یعنی این فیلم میتونه دنیا رو به هر حال تکون بده. بهترین سناریوی عشقی که خداوند نوشته و یه چیزی تاریخه. اینا نوشته شد، ایران آمدیم، آقای میراللهی صحبت کردیم، پروژه سیل پاکستان رو در نظر دارن که قرار پولی سرمایه گذاری بشه ما این فیلم رو بسازیم و درآمد حاصل از این فیلم به سیل زدگان پاکستان داده بشه. این نظر لطف ایشانه. پروژه دیگه از خدمت آقای شمقدری بردیم به اسم ندامت، یه فیلم مشترکه. آقای اسکات فرانک کارگردان معروف آمریکاست، اینو کارگردانی بکنن. این قبول شده که انشالله تا چند ماه دیگه سناریو داره ریویو میشه تا چند سال دیگه. یه فیلم هست به اسم متهم که اونور ساخته میشه، احتمال زیاد از یه هنرپیشه خوب ایرانی استفاده میشه درش. موضوع راجع به این مشکلات اقتصادی آمریکا از 2008 که یه عده ورشکست میشدن و در رابطه با اینکه ورشکست میشدن چون همه چی از دست میدادن خودکشی میکردن. این پروژه در نرسی در مرحله مقدماتی، این مقدماتیه با آقای علی شاهتمی و آقای چاوشیان صحبت شده که قرار اونا سرمایه گذاری کنن و آقای شاهتمی کارگردانی کنن. الان راجع به این بحران اقتصادی گفتیم، من یه سوال بکنم. من یه سوالی بکنم. الان من آقای ازشون بپرسین که پدرشون قرار بود در مورد رئیس جمهور موقع احمدی فیلم بسازه، شون اطلاع دارن از اون فیلم؟ Your father was going to make a film about President Ahmadinejad. Is it what do you know about it? Honestly, I don't know the story because my father did a film on Castro and later on Hugo Chavez. پدر من زیاد نمیدونم در این مورد، دارم میدونم که پدرم راجع به فیدل کاسترو و شاواز فیلم ساخت. As documentaries, you know. حالت مستند. But I don't know what happened with Ahmadinejad. I don't know how serious it was or what the intention of the documentary was. میگه من واقعا نمیدونم چی شد توی این. نمیدونستم. با توجه به این بحران اقتصادی که مطرح کردیم و ایشون هم توی فیلم‌های وال استریت همکاری کردن با پدرشون، الان تهدیدشون از موقعیت وال استریت چیه؟ With the economic crisis we have in Western world, America, Wall Street, how do you
How do you assess that? How do you see that? Well, that's a big question. سوال بزرگیه. How do you assess it? What are you thinking? I mean, there's many ways to go. That's why. I have not any personal idea, but I would like to hear yours. Maybe short, if you like. Maybe long, right? Yeah. I think that fundamentally the system in the West is in real bankruptcy. The bailouts were a big mistake as far as I'm concerned. من فکر کنم که سیستم اقتصادی ما اونجا در آمریکا یه سیستمی که در حال ورشکستگیه. You know, for the most part, we bailed out European banks, and a financial system based on derivatives that's not productive when it comes to physical economy and physical بانک‌هایی که productivity. در غرب ساخته شده بانک‌های پرکتیکالی نیستن یا پرگماتیکی نیستن که بتونن با این مشکلات You know, I've talked to a lot of older people, let's say, who would tell you that they remember a time when Wall Street did not rule the American economy. میگه که ما با قدیمی‌ها که صحبت می‌کنیم راجع به وقتی صحبت می‌کنن که وال استریت اقتصاد رو کنترل نمی‌کرد. But from the 70s and 80s forward, we entered what I call the casino economy, basically global trade in currencies for the most part, and a lot of speculation. از سال 970 تا 80 یه چیزی حالت اقتصاد کازینویی راه افتاده که در رابطه با پول و نمیدونم فایننس و این شکلی یعنی رد و بدل کردن یه سری کاغذ در اینا. So what you end up with is a system where real wages for people has declined, for most Americans has declined since 1970. این سیستم باعث شده که حقوق کارگرها یا کارمندای آمریکایی پایین بیاد در و تاثیرش رو سینما چجوری می‌بینن؟ But people think they're living better because everyone is living in great debt. Yeah. And so the whole system is based upon debt. Everyone is in debt to everyone else. همه فکر می‌کنن به نظر میاد که شاید زندگیشون بهتره ولی همه رو قرض رو کردیت کارت دارن زندگی می‌کنن. خیلی متشکرم. من ازشون تشکر می‌کنم و به پدرشون هم سلام برسونم، سلام ما رو برسونم. و آخرین سال توی امریکا توی اصلا برنامه زنده تلویزیونی درباره سینما مشخصاً هست. Is there a live program like this in America about film and cinema? Of course, yeah, there's a few. I mean, there's many film critics, I think, who have shows. خیلی هست فیلم‌های که کریتیک هست. And in America, I mean, there's programs and everything. Huh? چند تا برنامه؟ How many do you have any idea? So many. The thing is, you know, there's 500 channels or more. میگه ما 500 تا کانال داریم. هر استیتی برای خودش خیلی خوبه. There's channels dedicated only. خیلی زیاده. There's channels dedicated only to entertainment news and film news. But most of the time, you know, it's a very ADD type of interview format. There's very few talk shows that you have a discussion that you know میگه takes بیشتر time. حالت اینترویو داره تا اینکه مثل حالت تاک شو باشه. این سوال آخر همیشگی اونم بپرسیم فیلمسازای محبوب آقای شان کیان؟ Who are your favorite filmmakers? There's so many. I think if you think of if I think of the body of work, you have to say, for example, first of all, my father is a mentor for me, and I enjoy all of his films, and each in their own way, because he mixes his styles. You're almost inspired by him. From each film. He's great at mixing styles and changing his style. میگه پدر من به خاطر اون دایورسیتی که در فیلماش هست مورد علاقه یا منتور ایشانه. But of course, you know, I think Kubrick is genius in that regard. He could change from picture to picture. I think of you know Akira Kurosawa, Sergio Leone. I think of Ingmar Bergman, Fritz Lang, John Ford, the directors of the great westerns like John Ford and John Huston. John Huston. You know, it's like there's so many. Spielberg is still great. You know, Ridley Scott is still working. Many, you know, and then also, you know, all over the world, it's like there's really, you know, there's so many talented people. It's like I don't want to exclude and forget, you know, those because they all influence. And you know, when you're a filmmaker, you try to watch everything. So it's difficult to remember all the films because it's like you're always absorbing, and using that in some way to think about cinema and think about a movie and how they shoot it and how they tell a story. چجوری راجع به سینما فکر می‌کنی؟ چجوری می‌سازنش؟ اینا به هر حال فیلمسازی خیلی خوبی هستن. خیلی متشکرم. خیلی متشکرم. تشکر کنم جان. یه چیز فقط خواستم بگم که
چیزی که ما آوردیم ایرانی که کمپانی هستیم که قدرت پخش داریم، یعنی فیلمایی که میسازیم میتونیم در خارج اینا رو پخش کنیم که میتونیم. الان میتونیم پخش کنیم که امریکا ما رو تحریم کرده. بله هیچ مشکلی نداره، شما شرکت اونوری هستیم هیچ مشکلی وجود نداره. این فیلم‌ها ساخته بشه میتونه خیلی کمک بکنه سینما ایران. خیلی متشکرم از شما، خیلی متشکرم ازشون. تشکر کنید، بگیم سلام به پدرشون برسونید. خب بینندگان عزیز، میریم یک میبینیم، بعد برمیگردیم مصاحبه میکنیم با کارگردان خرس آقای خسرو معصوم. محبوب ترین فیلم از نگاه مخاطبان هفت کدام است؟ این روزها وقتی به تماشای فیلم های جشن